تو این چند وقت خیلی صحبت از هوش مصنوعی شده که میتونه در قسمت پزشکی و تکنولوژی به ما کمک بکنه. اما امروز میخوایم در مورد موضوعی با هم دیگه صحبت بکنیم، یا بهتر بگم 10 تا از مواردی رو با هم دیگه مرور بکنیم که در رابطه با هوش مصنوعی خیلی عجیب، بامزه و شاید هم یه مقدار شگفت انگیز و سورپرایز کننده باشه. امروز میخوایم با هم دیگه مرور بکنیم یه سری از استفاده هوش مصنوعی که تو این چند سال اخیر یه مقدار عجیب بودن. دوستان عزیز سلام، خیلی خوش اومدیم به کانال گارد ویژه. با این قسمت که در خدمتتون هستم، همینطور که میدونین احتمالا موقعی که دارین ویدیو رو میبینین ویدیو دوشنبه پخش میشه، به خاطر اینکه تراکم فوتبال تو روز یک شنبه بسیار زیاده و اونجایی که میدونم شاید یادگیری مطالب علمی اولویت چندم ماها باشه، برای همین ترجیح میدم که ویدیو در روز دوشنبه پخش بشه. ممنون میشم که با لایک و سابسکرایب کردن از ما حمایت بکنین، برامون حتما کامنت بذارین، انگلیسی باشه چه بهتر. همونطور که میدونین یوتیوب همینطوری ویو ها رو میندازه، از بین میبره، لایک ها رو از بین میبره. یه جوره ما بیشتر داریم با یوتیوب میجنگیم تا اینکه بخوایم برای تولید محتوا تلاش بکنیم. بدون معطلی بریم سراغ 10 تا از عجیب ترین اختراعاتی که توسط هوش مصنوعی انجام شده یا به کمک هوش مصنوعی انجام شده و یه مقدار هم فانه هم تعجب برانگیزه. مطمئن باشین که تو این 5 سال از 2025 تا 2030 خیلی اتفاقات مهمی در حوزه هوش مصنوعی خواهد افتاد، چون من اعتقاد دارم که بعد از 2030 وارد یک دنیای جدید خواهیم شد. یه لالایی واسه پسرم بذار که بتونه قشنگ بخوابه. چشم. یه لالایی ساده و قشنگ برات میگم. لالا لالا. گال پسرم ماه میتابه روی سرم، ستاره ها چشمک میزنن، فرشته ها آروم میچرخن. لالالا چشماتو ببند، شب اومده آروم بخوابوند. قلب مامان همیشه باهات، رویات پر از نور و نور توی شبهاته. امیدوارم پسرت با این لالایی آروم بشه و خواب خوبی داشته باشه. خوابش پرید بچه. بریم سراغ اولین رباتی که تونست کارت اعتباری بانکی بگیره و به عنوان یک شخص شناخته بشه در جامعه امارات متحده عربی. رباتی که توسط دیوید هنسون، دکترای MIT و شرکتی به همین نام، شرکت هنسون، ساخته شده. این ربات اغلب در مسابقه تلویزیونی شرکت میکنه، نظرات خودش رو بیان میکنه. برای مثلا در سال 2016 با CNBC گفتگو داشت که میگفت میخوام به مدرسه برم، تجارت رو بخونم، به بشریت در زمینه ادغام فناوری‌های جدید کمک بکنم. البته یه نکته مهمی هم داشت که گفتش که در نظر دارم که انسان رو هم نابود بکنم. اما در سال 2018 سوفیا یک برنامه تلویزیونی دعوت شد و در اونجا شروع کرد به جوک گفتن و یه جوری میشه گفت شعر خوندن و موسیقی خوندن و به نظر میرسید که دیگه از اون جاه طلبی قبلی خودش یه مقدار پایین اومده و عبور کرده. اما در سال 2024 موقعی که داشتن باهاش صحبت میکردن هنوز متوجه شدن که همین اوپن آی و مابقی هوش مصنوعی ها یه مقدار از این ربات ما جلوتر هستن و هنوز نتونسته خودش رو به اونطوری که باید و شاید آپدیت بکنه و بتونه از اون صحبتایی که باهاش انجام میشه نتیجه‌گیری بهتری رو داشته باشه. اما همین که اون روزای اول یه همچین تفکراتی داشته، بعدن کم شدم، خودش آدمو به فکر فرو میبره که نکنه داره یک بازی رو انجام میده. رباتی که ساختن بیشتر برای علاقمندان به الکل و آبجوه. نمیخوایم تبلیغ الکل بکنیم، ولی اومدن گفتن که ما یک رباتی میخوایم بسازیم که توی ساخت آبجو به ما کمک بکنه. اومدن یک سری دیتیل، چون برای ساخت الکل باید خیلی حس چشایی قوی داشته باشین، اومدن یک سری از دیتیل های پرسشنامه‌ای طور، دیتیل های آبجو رو برای کسانی که آبجوخوره حرفه‌ای هستن درست کردن، تولید کردن. گفتن که آقا نظراتتون رو به ما بگید و اونا به صورت دیتیل شروع کردن همکاری کردن و این پرسشنامه رو پر کردن. دیتا ها رو به هوش مصنوعی دادن و اون شروع کرده آنالیز کردن که بهترین طعمی که همه اینا رو بتونه داشته باشه و همه رو راضی بکنه چیه، و بر اساس اون یه ساختی رو، یه طرز تهیه‌ای از آبجویی رو ارائه داده که تونسته تا حد زیادی اون چیزی که مد نظر مصرف کننده ها بوده باشه
و خیلی به نظر من ایده جالبیه، به خاطر اینکه شاید بشه طعمای جدیدی هم تو این روش پیدا کرد. شبکه عصبی که داستان‌های طرفداران رو می‌نویسد. هری پاتر و پورتری که شبیه یک توده بزرگ خاکستر به نظر میرسه، عنوان کتابیه که هوش مصنوعی برامون تولید کرده. بر اساس یک سری از داده‌هایی که در رابطه با هری پاتر و یک سری دیگه از کتاب‌های کمیک بهش دادن، هوش مصنوعی شروع کرده یک سری داستان‌هایی رو برای خودش تولید کردن و نوشتن که یک جوری میشه گفت بخواد رقابت بکنه با داستان‌های اصلی هری پاتر. در 3 تا جلد چاپ شده و یه جوری میشه گفتش که هنوز به اون سطح قوی نرسیده، یعنی کامل میتونیم متوجه بشی که اینو هوش مصنوعی ربات نوشته نه انسان، ولی همین که به جزئیات توجه کرده و یه جوری میشه گفتش که در 3 تا فصل تونسته داستان رو جمع بکنه، یه پیشرفت جالبی میشه برای این ربات در نظر گرفت. چه بسا در آینده با پیشرفت بیشتر، با آنالیز و تحلیل بیشتر داستان‌ها بتونه بر ما یک سری کتاب‌های جالب هم منتشر بکنه، چرا که نه. چتبات نجات پرست مایکروسافت. کلا مایکروسافت یک ید طولانی داره تو کارهای عجیب غریب. حالا اگر نوبتش شد میایم با هم دیگه صحبت میکنیم که چه اتفاقاتی تو مایکروسافت افتاده که فقط مختص همین مایکروسافت هم هست. یک چتباتی رو اومدن در سال 2016 برای به صورت آزمایشی در توییتر قدیم که الان ایکس هست به اسم تای گذاشتن. اونم چیکار باید بکنه؟ اینطوری بود که باید این ربات توییتا رو میخوند، آنالیز میکرد و بر اساس اونا جواب میداد. اما اتفاقی افتاد این بود که یه جوری نشون میده که چقدر جامعه ما مریضه، جامعه کلی کسانی که استفاده میکنن از فضای سایبری و مجازی. این ربات به خاطر اینکه داشت یاد میگرفت بیشتر رفته و سراغ متنایی که حالت نجات پرستانه و زن ستیزانه دارن و شروع کرده بود اونا رو یادگیری کردن، تحلیل کردن و موقع که میخواست به کسی جواب دیگه بده بر اساس اون شروع میکرد جوابشو دادن و یک مقدار حس نجات پرستانه در تمامی جوابهاش دیده میشد و اینو فهمیده بودن که تمامی اتفاقات بد رو خیلی خوب داره تقلید میکنه و به صورت توتیوار داره همونا رو برای یه کاربر دیگه بازگو میکنه و بهشون پاسخ میده و از همینجا فهمیدن که خب باید یه فیلتری بذارن که تشخیص بده که یک سری از کامنت ها، توییت ها نجات پرستانه، زن ستیزانه است و اونا رو یاد نگیره یا اونا رو به صورت یاد بگیره که بتونه حالت خوبش رو بازگو بکنه. و خیلی برای من جالب بود که اگر میخواست این هوش مصنوعی همینطور ادامه پیدا بکنه با این تنفری که در بین کامنت های ایرانی میتونیم پیدا بکنیم، چه چیز عجیب غریبی ازش در میومد. اومدن دیدن که آثار هنری به شدت رو به نزوله، برای همین گفتن که آقا بیاین یک رباتی رو طراحی بکنیم که هر عکسی بهش میدیم شبیه یک آثار هنری تحویل ما بده. البته این ربات میتونه در بعضی از مواقع تو الگوریتم اشتباه بکنه و یک چیز عجیب غریبی هم تولید بکنه، ولی به صورت کلی کارش اینه که از شما یه عکس میگیره و شما تمتون رو انتخاب میکنید بر اساس اون هنرمندی که مد نظرتونه. در نهایت اون عکس شما توسط اون ربات به حالت اون دانشمند یا اون هنرمندی که شما انتخاب کردین در میاد و چاپ میشه. نمونه های این هنر رباتی رو میتونید توی قسمت های دیپ آرت، سایت هایی که مربوط میشن به دیپ آرت مشاهده بکنین و ببینین که آیا واقعا همچین مدلی شما دوست دارید ندارین. ولی چیکار میشه که شاید بعدها یک سری از گالری های ما دیدیم که فقط با هوش مصنوعی تولید شده باشن عکساش. اومدن گفتن اگر هوش مصنوعی عکسی رو میبینه یا آنالیز میکنه چی رو تصور میکنه؟ یه جوری میشه گفت خیلی عامیانه بهتون بگم، هوش مصنوعی میتونه رویا ببینه. پروژه DDG یا همون دیپ دریم جنراتور که توسط توسعه دهنده گوگل، هوش مصنوعی گوگل طراحی و توسعه داده شده، اومده گفته که آقا ما یک سیستم های عصبی عمیقی رو موقعی که هوش مصنوعی داره یک تصویر رو میبینه به کار میگیریم و شروع کنیم به آنالیز کردن. در حین تحقیقات اون مجموعه رو پیدا کرد که هوش مصنوعی موقعی که یک تصویر رو میبینه بر خودش یک سری از تصاویرها رو شروع میکنه ساختن. یه جوری میشه گفتش که انگار داره رویا میبینه، با یک تصویر یک سری رویا و یک سری تصویرها بر خودش شروع میکنه ساختن که هیچ ربطی ممکنه به هم دیگه نداشته باشن. و خیلی برای من جالب بود که یه همچین موضوعی یه جوری میشه گفتش که مثل حالت انسانی به یک ربات میتونه بده. الکسایی که اهل مهمونی گرفتن بود، خیلی چیز جالبیه.
این واقعا یکی از مورداییه که برای منم خیلی شگفت انگیز و یه جوری میشه گفتش که هولناک بود. فکر کنین که شما رفتین مسافرت، وقتی که برمیگردین خونه میبینین که اصلا خونه پلم شده، اون کلیدی که استفاده میکنی که به قفل نمیخوره و اولین کاری که میکنین چیه؟ میرید اداره پلیس و اداره پلیس بهتون میگه که یک پرونده‌ای براتون ایجاد شده به خاطر صدای ضبط بلند، اونم در طی هفته و روزهای مختلف که ممکنه اصلا ممنوع باشه. صاحبخونه میگه که خب من که اصلا نبودم، چه اتفاقی افتاده؟ و موقع متوجه میشه که الکسا تصمیم گرفته که برای خودش دیده خبری نیست آهنگ پخش بکنه، اونم با صدای بسیار بلند. و اینجا بوده که همسایه ها بعد از یه شب دو شب تصمیم میگیرن که با پلیس تماس بگیرن و این مزاحمت رو شکایت بکنن و پلیس هم میاد الکسا را جمع میکنه و خونه رو یه جوری میشه گفتش که پلم میکنه. این برای من یه مقدار هم ترسناکه هم بامزه است. قسمت ترسناکش اینه که خب الکسا تصمیم گرفته و خودش یه حرکتی انجام بده که غیر قانونی بوده یه جوری میشه گفت، ولی اینکه حس کرده که باید الان یه حرکتی انجام بده هم بامزه است. آهنگ دوست داشته. قسمت نهم یه مقدار بدتر هم میشه حالا از لحاظ ترسناکی و اینکه چقدر میتونه هوش مصنوعی توی فضای مجازی به ضرر ما استفاده بشه و تموم بشه. تولید اخبار جعل با هوش مصنوعی، قسمت نهممونه. اومدن یه الگوریتم جدیدی به اسم گروور درست کردن و گفتن که آقا به صورت خیلی نامحدود بشین هر چی که اطلاعات هست توی فضای مجازی در مورد یک سوژه خاص بخون و برای ما یک سری اخبار تولید کن که واقعیت خارجی ندارن و یه جوری میشه گفتش که انقدر وارد دیتیل بشو که برای ما قابل باور باشن و مردم بتونن اون رو خیلی راحت باور بکنن. اکت جنریت بکن، متن بنویس، برای خود ریسورس بده. همه اینا رو شروع کرده تولید کردن. این الگوریتم بر اساس حجم عظیمی از محتوای اینترنتی که آموزش دیده شروع کرد سری مقالات خبری رو تولید کردن که تقریبا میشه گفت غیر قابل تشخیص از مقالات نوشته شده توسط انسان ها بود. حتی دو تا نکته هم داره این وسط. یکی این که این اتفاق که میتونه یک خبری رو تولید بکنه، یک مقاله خبری هم بنویسه، باعث میشه که خبرنگارا یه مقدار برن کنار و یه جوری میشه گفت شاید کارشون از دست بدن. در حالت دوم اینه که از تمامی این اطلاعات میتونه استفاده کنه برای تبلیغات آنلاین. یعنی با توجه به گشت و گذاری که ما داریم تو اینترنت انجام میدیم به صورت خیلی هوشمندانه بیا یک سری تبلیغاتی رو بده که اصلا ما دیگه نتونیم دست رد به اون سینه تبلیغات بزنیم و مجبور شیم که حتما اون تبلیغات رو نگاه بکنیم و چه بسا خریدم بکنیم. حالا اومدن گفتن که آقا ما همچین چیزی رو تولید کردیم، چجوری میتونیم جلوشو بگیریم؟ یعنی اگر یک کسی از هوش مصنوعی استفاده کرد که یه سری اخبار چرت و پرت رو تو اینترنت پخش کرد، چجوری میتونیم متوجه بشیم؟ فهمیدن که فقط خودش میتونه این کار رو انجام بده. یعنی یک هوش مصنوعی مثل خودش تنها راهیه که میتونه جلوی خودش رو بگیره. پس این همون بحثیه که قبلا با هم دیگه داشتیم در مورد جنگ هایی که با هوش مصنوعی ممکنه که صورت بگیره که عملاً انسان میشه هیچ کاره و فقط میشه هوش مصنوعی با هوش مصنوعی. و همون فیلم‌های معروفی که روبوکاپ و ترمیناتور و اینجور چیزا ساخته بودن داره کم کم به واقعیت تبدیل میشه و ترسناک هم هست. بریم سراغ آزمایشی که گوگل انجام داد و یه جوری میشه گفتش که هم بامزه است هم ممکنه که یه مقدار آدم‌ها رو دلسرد بکنه. اونم برای چی؟ برای اینکه تونستن یک سری از ربات‌های درست بکنن که بتونن برای ما شعر بگن. شعر نه ها، واقعا شعر بگن که هم معنی داشته باشه، هم قافیه داشته باشه، هم یه ریتمی داشته باشه که ما بتونیم ازش لذت ببریم. آزمایشایی که توی گوگل انجام شده یه جوری میشه گفتش که خطرناکه، به خاطر اینکه اون حس انسان در شعر رو از بین میبره و اگه بخواد ربات شعر دلخواه ما رو تولید بکنه، هر آدمی که روی زمین میتونه از این ربات استفاده بکنه، پس یه جوری میشه گفتش که شاعرم هست، شاعری که مصنوعیه، واقعی نیستش و فقط توسط اون دستوراتی که به گوگل، به اون ربات گوگل داده، فقط داره اون شعر رو مینویسه و یه جوری میشه گفت ازش استفاده میکنه. خب کم کم همینطور که میریم جلوتر متوجه میشین که داره اون حس انسانی از بین میره و کامپیوتر و هوش مصنوعی جاشو میگیره. مهم هم نیستش که تو کجا باشه، بس همین شرایط آبجوسازی باشه که دیگه اون حس انسانی از بین میره، فقط بر اساس تجربه یه سری چیزا درست میشه. تو قسمت خبرگزاری‌ها که ممکنه باز اون حس از بین بره،
با یک سری پیش زمینه ها هوش مصنوعی برای ما خبرایی تولید بکنه و در آخر اینکه بخواد برای ما شعرایی بگه که چه بسا در فحوای کلام یک سری از منظوراتی داشته باشه که ما در ناخودآگاهمون حس بکنیم و بعدها بخواد به ضرر ما تموم بشه. خودم اینو نمیپسندم. کلا یه جوری میشه گفت با اینکه در تکنولوژی دارم فعالیت میکنم ولی مخالف پیشرفت اینچنینی تکنولوژی هستم. فقط در حد دکترا عمل از راه دور و اینجور چیزا فکر میکنم هوش مصنوعی بمونه بهتره. اما چه کنیم که در سال 2025 اتفاقات جدیدی خواهد افتاد با توجه به این چیزایی که در اینترنت در حال پخش شدن و یه جوری میشه گفتش که همه دسترسی دارن بخونیم. 2025 تا 2030 اتفاقات شاید یه مقدار هیجانی بیفته ولی از 2030 به بعد فکر میکنم دنیا وارد یک چرخه جدید میشه که لازم از الان خودمون رو برای اون موقع آماده بکنیم. دوستان عزیز خیلی ممنونم که تا اینجای برنامه با من همراه بودین. مثل همیشه ازتون میخوام که از ما حمایت بکنین با لایک و سابسکرایب. خیلی از دوستان هنوز ما رو سابسکرایب نکردن یا اگرم سابسکرایب کردن یوتیوب کمک کرده که از سابسکرایب برداشته باشن و الان آن ساب بمونن. حتما چک بکنین که سابتون مونده باشه، برامون کامنت بذارین، انگلیسی باشه چه بهتر، ولی در هر صورت چه کامنت بذارین چه نذارین، همین که شما ما رو حمایت میکنید میبینید ازتون ممنونیم و مراقب خودتون باشین تا برنامه بعد خوب باشین و به همه خوبی بکنین. خدا نگهدار.